درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. پیرو ملاقات دیروز فرماندهان سپاه با میر طاهر میخواستم به چند نکته اشاره کنم که حائز اهمیت هستش و در راستای اخباری هستش که طی یک ماه پیش خدمت شما عرض کردیم. همونطور که قبلا هم گفتم، بخشی از سپاه تلاش میکنه علیه جمهوری اسلامی کودتا کنه و به واسطه اون فساد سیستماتیکی که در کلیت جمهوری اسلامی هست با کنار زدن جمهوری اسلامی بتونه به واسطه کودتای نظامی حکومت نوینی رو بر صورت تأسیس کنه و اکثریت خطوط این ایدئولوژی از اسرائیل نشأت میگیره. در صورت جنگ ناسیونالیستا و گلوبالیستا در سطح جهانی ادامه داره و دیدیم که بعد از سفر رضا پهلوی به اسرائیل عملا این بازی پررنگتر شد. لابی مخالف تلاش میکنه که این گروه رو منزوی کنه و با حمایت گلوبالیسم جهانی تلاش میکنه که جمهوری اسلامی رو تغییر ماهیت بده و با تغییر ظاهر به روند حکمرانی خودش ادامه بده. بر اساس جنگ بین این لابی ها ادامه داره و که این رو در برنامه‌های قبلی هم خدمتتون ارائه دادیم. ولی مهمترین قضیه این بودش که میر طاهر علاوه بر خزعبل‌گویی همیشگیش که از سال 94-95 که بیشتر در محافل به جای خامنه‌ای ظاهر شد و بعد از مرگ خامنه‌ای عملاً واژگان تکراری رو در صحبت‌هاش می‌بینیم و حتی نمی‌تواند یک خط رو بدون نگاه کردن به اون نوت که دستش هست بخونه. به هر صورت شما می‌دونید خامنه‌ای آدم باهوش و زیرکی بود و خیلی راحت میتونست یک ساعت و نیم بدون اینکه کاغذ جلوش بشه صحبت کنه. فرصت میر طاهر واژه دشمن رو کماکان استفاده کرد و گفت حواستون باشه دشمن رو اشتباه فرض نکنید و این خیلی نکته مهمی بودش که الان میاد میگه به فرمانده‌های سپاه میگه دشمن رو اشتباهی فرض نکنید. یعنی این از نشان از انشقاق میان نیروهای جمهوری اسلامی هستش و گفتش که مسیری ما نزدیکه و به قله داریم میرسیم. خزعبل همیشگی، ولی خب اون قله‌ای که میر طاهر ازش نام میبره قله‌ای هستش تغییر ماهیت، یعنی در یک تبر و فرایندی که حالا مطمئنا نقطه عطفش میتونه یک اتفاق بسیار بزرگ باشه، مرگ خامنه‌ای باشه یا بر صورت اتفاقی که ممکن من و شما هم حتی به ذهنمون خطور نکنه باشه، جمهوری اسلامی تغییر ماهیت بده. یعنی این سیستم قابل ادامه دادن نیست با این الگوریتمی که به حال پیش گرفته و این لومپنیسمی که در عرصه مدیریت کشور شکل گرفته باعث میشه که روند رو به جلوی حکمرانی عملا امکان پذیر نباشه و ناچار به تغییر ماهیت هستن. برای همین جمع کردن این اراذلوباش سپاهی زیر چتر خامنه‌ای بعد از 1-2 سال نشان از ترس و واهمه بخشی از حکومت از سپاه داشت، چون میدونیم که به هر صورت تنها المان تغییر قدرت در داخل ایران سپاه و نیروی نظامی هست. ما عملا براندازی وجود نداره در خارج از ایران و مردم ایران هم بعد از سال 98 و جنبش مهسا امینی اولا از براندازی ناامید شدن. یعنی خیلی ها مخالف نظام جمهوری اسلامی هستن ولی هدفی ندارن و چون هدفی نیست و الگوریتمی نیست عملا نسبت به براندازی جمهوری اسلامی سر شدن و تنها المانی که میتونه جمهوری اسلامی رو براندازی کنه نیروهای داخلیش هستن. البته در تمام انقلاب‌ها رو اگر شما مطالعه کنید نیروهای داخلی اطلاعاتی امنیتی و نظامی تاثیرگذار بودن. همین در کودتای 57 نیروهای نظامی و ساواک بسیار تاثیرگذار بود در شروع بر صورت اعتراضات مردمی و بعد از اون انقلاب 57 رخ داد. برای همین خامنه‌ای از ترس درونیش میگم خامنه‌ای همون نماد خامنه‌ای، یعنی اصلا شخصیت خامنه‌ای الان مهم نیست. یعنی به نظر من حتی قدرت در داخل بیت جمهوری اسلامی الان سردرگمه و قدرت در ایران در دست یک گروه نیست، چندین مافیای مختلف هستن که بر صورت این صدای مشترکشون رو میر طاهر فریاد میزنه ولی عملا خود بیت خامنه‌ای هم قدرت کامل رو در ایران نداره و برای همین لابی هایی که مخالف کودتای نظامی هستن تلاش کردن که دوباره با جمع کردن سپاه عناصر میان رده خودشون رو مقداری امیدوار کنن
و نکاتی که در این گفتگو میان میرطاهر و فرماندهان سپاه رد و بدل شد نشان از چنین موضوعی داره. این مختصری بود در مورد اتفاقهایی که در حال رخ دادن هست و همونطوری هم که قبلا گفتیم جنگ میون این لابی ها ادامه داره، از خلع معاون سیاسی وزیر کشور بگیر تا افشای فایل های صوتی و اختلاف نظرهایی که در اجرای قوانین در جمهوری اسلامی است، از تامین حجاب، گران کردن بنزین، واردات ماشین. می‌بینیم که عملاً ما یک کشور فشل هستیم و مدیریت فشل و بخش ارزشی جامعه چون دستاوردی برای جامعه نداره و نمیتواند باعث پیشبرد اهداف اقتصادی جامعه بشه، تلاش میکنه با شعارهای ایدئولوژیک طرفداران خودش رو نگه داره. مثلا میبینیم شهردار لومپن تهران واژگانی استفاده میکنه که اصلا در قامت یک مدیر اجرایی برای کنترل شهر تهران نیست و تلاش میکنه با خزعبلاتی مثل شهید و قهرمانسازی اون چند میلیونی که به هر صورت حامی جمهوری اسلامی هستن رو حفظ کنه. این وضعیت ادامه پیدا نخواهد کرد و خواهیم دیدش که این نقطه عطف به هر صورت شکل خواهد گرفت و اتفاق خواهد افتاد. و بعد از اینکه روابط ایران به عربستان هم حسنه شد و دیدیم که امروز وزیر امور خارجه ایران به عربستان سفر کرد و همزمان وزیر امور خارجه امریکا با وزیر امور خارجه عربستان گفتگو کرد، نشان از این هستش که یک ائتلاف جدیدی در منطقه شکل گرفته که این رو در برنامه بعدی در صحبت می‌کنیم. این ائتلاف میتونه ضد جریان پانتورکیسم باشه که این رو در یک برنامه مفصل در موردش صحبت خواهیم کرد. و هر صورت باید منتظر باشیم این وضعیت چگونه تغییر خواهد کرد، ولی کلیت داستان اینه که وضعیت من شما بهتر نخواهد شد، چون جمهوری ولایت فقیه یکی از به هر صورت نوچگان مجمع جهانی اقتصاد هستش و روند رو به جلوی اون پیاده سازی الگوریتم مجمع جهانی اقتصاد هست و تغییر ماهیت جمهوری اسلامی هم در تغییر سلامت اقتصاد و روحیه من شما ایرانی به هر صورت آنچنان تأثیری نخواهد گذاشت.